از پنجره‌های خطرم. دود و تهران، ریبن و آبادان. بازیا فصل دوم. سرمایه‌گذارا چکاشون برگشت میخوره. من فکر می‌کنم ما 2 دهه بسیار وحشتناک تو سینما ایران گذروندیم، ولی فیلمسازای جوان ما عین پیرمردای 90 ساله دارن فیلم میسازن. به فیلماشون نگاه کنین. میگم وقتی که پوپکمش ماشاءالله انقدر خفنه که من قشنگ میتونم دلقک بشم. خونه ندارم، ماشین ندارم، ویکند تو کوالالامپور ندارم. ویتا بیوتکس شما را به دیدن این برنامه دعوت میکنه. نه، من اصلا با خانواده قطع ارتباط کردم. سالها، 20 سال من قطع ارتباط کردم. من 2 بار ازدواج کردم بدون پدر و مادر. چه بابا 2 بار عاشق شدین یعنی؟ ازدواج کردم. آها، یعنی عشق، یعنی اعتقادی به عشق ندارین؟ چرا؟ ولی لزوما اونی که باش ازدواج میکنی اون نیست که عاشقش بشی. متوجه. و بعد چرا وقتی عاشق؟ دومیش آره. اولیش عاشق نبودم ولی دومی عاشق بودم. چرا ازدواج کردیم؟ نه جدا شدیم. مگه قراره تو ابد بچسبیم به من؟ خسته میشم. خب باشه، الان من سوالی دارم. شما که میدونستین یه زمانی خسته میشین چرا ازدواج کردین؟ نه بچه میخواستیم. بچه میخواستیم. شما الان بچه دار شدیم. خب و جدا شدیم. آقا یه لحظه ببخشید. 13 سال. آقا بذار. شما دومی عاشقش بودین ولی هدفش بچه دار شدن بوده؟ نه، ولی هر دو دوست داشتیم بچه دار بشیم. خب پس بچه دار شدیم. بچه دار شدین. بعد از بچه دار شدن همون بچه به دنیا اومد جدا شدین؟ نه، بچه 7-8 سالش بود که جدا شد. دیگه فایده نداشت. کار نمی‌کرد. نه دیگه خوب نبود. الان چی کار می‌کنی؟ الان تنها. سال هست که تنها. ولی دانشجوام هوامو دارم. به خصوص دانشجوهای دختر. برام غذا درست میکنن چون میدونن تنها. 1-2 تاشون کلید خونه‌مو دارن، میان سر میزنن چون بهشون گفتم ببینید بچه‌ها من بمیرم هیچکی نمیفهمه. چون هیچکی رو ندارم و هیچ خانواده‌ای تو ایران ندارم. یعنی هیچکی واقعا ندارم. هیچ کس. چرا با خانواده قطع ارتباط کردی؟ خانواده هم همه مردن و چند تا دختر خاله دارم که ایران نیستن. در نتیجه من تنها آدم این خانواده‌ام که فرزندتون؟ پسر من استانبول زندگی میکنه. و بچه‌ها میان سر میزنن. چند وقت پیش چند روزی افسرده بودم. از خونه بیرون نرفتم، گوشی رو هم بستم. یه وقت دیدم در خونه رو دارن میشکونن. یکی از دانشجوام با آتش نشانی و پلیس رو داشتن. استاد کامان حق نداریم دیپرس بشیم. 2 روز دیپرس بودیم. آره اومدن کمک. نه میان بچه‌ها برام غذا درست میکنن، لباس برام اتو میکنن و گاهی میبرنم بیرون. تنبل شدم مثلا تئاتر حوصله ندارم برم، اونا میبرنم تئاتر. خوبه تئاتر میرم بعد قرش سر اینا میذارم ببین مزخرفات چیه. چرا کار نمی‌کنی؟ من دارم کار میکنم همیشه. میگم یه جدید بسازیم منظورم. 3 ساله که دارم یه فیلمی شروع میکنم ولی سرمایه‌گذارا چکاشون برگشت میخوره. این بلایی سر سینمای واقعا
یعنی برای که سازمان سینمایی سر سینما ایران آورد. من متوجه نمیشم، یعنی سازمان سینمایی چی کار کرده؟ حمایت رو از فیلمسازها گرفتن، بنیاد فارابی رو کردن تولید کننده فیلم‌های فاخر و بعضی از فیلمسازهایی که خیلی دردونه بودن براشون و دفاتر تهیه رو تبدیل به دفاتر پخش کردن، تهیه کننده ها رو چیز کردن، دیمورالایز کردن، ناامید کردن، نشوندن توی خونه. 500-600 تا کارت تهیه کنندگی دادن به آدمایی که از جای عجیب و غریب می اومدن. اینها اومدن با پولهای مشکوک و سرمایه های عجیب و غریب که میان حرف میزنن، چک میدن، میرن، چکاشون برگشت میخوره، یا وقتی هم که کار راه میفته میبینی پول یه بانکی بوده، یا میبینی اصلا پروژت یک مستمسکی بوده برای یه پولشویی. و شما فکر کنید اینا فکر شده برای احتمالاً تخریب سینما یا کارگردان‌های مستقل انجام دادن؟ سینمای ما تا پیش از سال 86 سالمترین بخش جامعه ما بود. سینما خیلی سالم بود برای اینکه ترافیک پول توش نبود. بعد از سال 86 که همه این اتفاق افتاد، یعنی دفاتر تهیه کننده ها تبدیل به دفاتر پخش شد، فارابی حمایتش رو از فیلمسازها قطع کرد، همه بودجه، همه امکانات رفت برای فیلمسازهای فیلم اولی، برای اینکه به هم بریزن، نه اینکه موافق باشن که سینمامون جوون بشه، برای اینکه به همش بریزن. ما سالی 40 تا 50 تا فیلم میتونیم اکران کنیم، سالی 60 تا 70 تا فیلمساز فیلم اولی می آوردن. یعنی بریزن به هم، یعنی همه چی آشفته بشه، چی میگن، سنگ رو سنگ بند نشه. این اتفاقی که افتاد، همینجور آدم آوردن یه فیلم بسازن برن یه فیلم. حالا درسته که توشون آدم با استعدادم پیدا میشه، مثل سعید روستایی میمونه فیلم میسازه، فیلم‌های جالب داره. اکثرشون اومدن با یه فیلم رفتن و فقط اوضاع رو به هم ریختن. این اوضاع از اون موقع شروع شد و سینمای ایران هم شبیه به اغلب فعالیت‌های اقتصادی تو این جامعه شد، به شدت مشکوک، به شدت وابسته به رانت، لابیگری و چیزای عجیب و غریبی که واقعا وحشتناک بود. یعنی من فکر می‌کنم ما 2 دهه بسیار وحشتناک تو سینما ایران گذروندیم. خب این چیزی که میگین اینا رو دارین ضبط می‌کنین؟ آره الان گفتگومون شروع شده. مشکلی نیست. این چیزی که دارین میگین نمیشه اتفاقی باشه. به نظر منم نبود، به نظر من ریل گذاری بود. همون چیزی که گفتم از دوره آقای شمقدری شروع شد، گفتن داریم ریل گذاری میکنیم، انگار خونه شونه. هیچ که فکر نکرد که آقا این خونه ای تو نیستش که داری توش ریل میذاری، یه صنعته، یه عده‌ای آدم توی این صنعت دارن زندگی میکنن. ریل گذاری هایی که سازمان سینمایی کرد خانواده ها رو از هم پاشوند. نفهمیدم چه ربطی به خانواده داره؟ برای اینکه روی بخشی از جامعه سینمایی ما چنان فشارهای اقتصادی رو وارد کردن که خانواده هاشون پاشیده شدن. اینا بچه ها رو از پدر و مادرشون دور کردن. برای میگن داریم ریل گذاری میکنیم. خب خواستن که توی من اینجوری نگاه کنم، خواستن توی فضایی که کمتر جوان‌ها میتونستن بیان، جوان‌ها رو وارد کنن. نگاهشون شاید این بوده، جوانگرایی. نه، جوان‌ها که به هر حال جامعه ما جامعه جوانیه، جوان‌ها میان. نه آقای متمم، من قبول نمی‌کنم. ببینین هنر در این سرزمین انگار پویا نیست، یعنی ریشه داره. یعنی بزرگترهامون اجازه نمیدن جوان‌ها بیان. بابا باید یه جوونی بیاد. اون آدمایی که 10 بار سیمرغ گرفتن، حافظ گرفتن فلان، اونا آدم‌هایی هستند که اتفاقا ریل گذاری داره تقویتشون میکنه. برای اونا کار میکنه. اونا آدمایی هستند که ریل گذاری داره تقویتشون میکنه. اونا بودجه‌های میلیاردی عجیب و غریب دارن. من چک برگشتی دارم. چرا شما چک برگشتی باید داشته باشین؟ از
آقای بپرسیم. آها از اون آقایی که می‌خواستیم آقای مثلا بپرسیم. متوجهم. روشنک سلام. روشنک چطوری؟ خوبی؟ خوش آمدی. قربونت. یه نقل قول از شما هست که شما جوانترین فیلمساز ایران هستین. میخوام بگم که چجوری شما در سن 67 سالگی جوانترین فیلمساز ایرانین؟ با چه متر و معیاری؟ من به هر حال فیلمسازی بودم و هستم که تجربه گرایی رو دوست دارم و تعدادی فیلم دارم که این فیلم ها همین یکی هن تو سینمای ما، شبیه ندارن. برای اینکه آثار رایج سینمای ما نیستن، فیلم هایی هن که خارج از سیستم حاکم بر سینمای ما ساخته شدن، مثل 7 پرده همون یکیه، شب‌های روشن همین یکیه، مثل صداها همون یکیه، سایه روشن همون یکیه، سراسر شب، عرض کنم شبگرد همین یکیه. و این فیلم ها به خصوص توی سالهای اخیر، 2 فیلم آخر، سراسر شب و شبگرد، به شدت فیلم های پارودیک، شوخ، مشنگ و حتی جفنگن، یعنی پر از موقعیت های جفنگن. این کاری است که معمولا فیلمسازهای جوان میکنن، ولی فیلمسازهای جوان ما عین پیرمردای 90 ساله دارن فیلم میسازن. به فیلماشون نگاه کنید. فعلا من دارم نقش 27 ساله ها رو بازی میکنم. یعنی سعید روستایی، مهدویان، نمیدونم اونا دارن فیلم های بسیار معمولی و کلیشه‌ای و تکراری میسازن، بسیار تکراری. اونا فیلم های معمول سینما ایران رو میسازن. اونا مثل 80 ساله ها دارن فیلم میسازن. یه خورده اشاره کردین، میشه اینو باز کنین؟ چی میشه فرزاد معتمن از 1400 تا الان فیلمی رو نمیسازه؟ کسی که 13 فیلم سینمایی رو ساخته و همین الان چند تا اسم بردین، مردم باش خاطره دارن. ما هنوز، حالا راجبش حتما حرف میزنم، ولی ما هنوز تو اینستاگرام شب‌های روشن میبینیم. بله. خب ببینید، از 1400 تا به الان من پروانه ساخت دارم برای ساخت فیلم شیوا، ولی سرمایه گذار پیدا نشد. سرمایه گذاری که پیدا شد سر کار گذاشت، سرمایه گذاری که بعداً پیدا شد چه که بی‌محل داد. یه همچین اتفاقایی افتاد. من حتی گاهی وقتا شک آخه با این سابقه درخشان اصلا من شک میکنم که گاهی وقتا اینا وظیفه دارن انگار این کارا رو بکنن، قرار ما رو نگه دارن یه جایی، قرار ناامیدمون کنن. براشون هم مهم نیست که مثلا تو 67-8 سالته، سنی ازت گذشته، یه مقداری کار کردی، چند تا فیلم مطرح داری، استاد دانشگاه بودی، تدریس کردی، یعنی یه ذره احترام برات قائل باشن. به نظر میاد چنین چیزی نیست. و سینمای ما هم توی 3 سال اخیر، تو 3-4 سال اخیر مسیر خیلی عجیبی رو گذرونده، برای اینکه بعد از اتفاقایی که از سال 1401 بود، بعد از اتفاقایی که از 1401 به بعد افتاد، یه بخش وسیع از جوانهای ما اصلا با سینما قهر کردن. شعارشون این بود: نه به هر چیزی که پروانه ساخت داره یا پروانه نمایش داره. یه جوی به وجود اومد، یک اتمسفری به وجود اومد که چیزایی داشت، تبعاتی داشت. مثلا نگاه بکنید که توی 3-4 سال اخیر از خیابون، از بلوار کریم خان تا فرانسه، تا خیابون فرانسه، ساختمون هایی که به عنوان معماری وارتان میشناسیم، ساختمون های اصیل تهرونی، تبدیل به کافه شدن، برای اینکه
جوانای ما به جای اینکه برن سینما ترجیح دادن کافه گردی کنن. پدیده دیگه ای تو جامعه ما به وجود اومد، تئاترهای زیرزمینی که الان بسیار گسترده است. جوانای ما ترجیح دادن برن تئاتر زیرزمینی ببینن و سینما نرن، فیلم ها رو نرفتن ببینن. البته در مورد تئاتر مهربان ترن. دلیلش اینه که چیزی که میگیرن، تصمیمی که، چون من جوونا رو زیاد باشون رفت آمد دارم میشناسم، تصمیماتی که میگیرن به لحاظ سیاسی آگاهانه نیست، مودیه، یه جویه، یه حال و هواییه. حال و هوا اینه که سینما نه، ولی تئاتر آره. برای اینکه تئاتر دور همیه، گرد هماییه، پارتی رفتنه، مهمونی کردنه، یه فضای دیگه است. اونو میرن و فکرم نمیکنن خب بابا اگر پول سینما کثیفه خب پول تئاتر هم کثیفه، همون پوله. به این فکر نمیکنن. یا مثلا کنسرت رو میرن ولی سینما نه. این سینما نه تبعاتی تو سینما داشت. از یک طرف فیلمسازایی مثل من مخاطب اصلیشون رو از دست دادن، چون مخاطب من جوانان و جوانای سینفیلن. من دیگه مخاطب ندارم که بیاد فیلم منو ببینه. کیا میرن سینما الان آدمایی که میرن سینما واقعا سینما دوستان نیستن، که خانواده هایی هن که به طور اتفاقی میرن سینما. یعنی عادت دارن هر یه ماهی دو ماهی تفریح شده. تفریح شده. یه ماهی یه بار باید دست زن و بچه رو بگیرن با پاکت چیتوز برن سینما. خب اینا فیلمای منو نمیبینن، اینا کمدی میبینن. در نتیجه منم کمدی ساختم، ولی نه دوره‌ای که همه کمدی میسازن. من پروانه ساخت کمدی داشتم، نساختمش برای اینکه دیدم همه دارن کمدی میسازن، گفتم من نمیسازم. پولش هم بود، نقد بود. یکی دیگه ساختش، اقرارم شد. من نساختم برای اینکه وقتی همه اون کارو میکنن من دیگه اون کارو نمیکنم. آخه شما کمدیاتون هم پرفروش بوده. آره، ولی وقتی جو کلی اینه که همه کمدی بسازن من دیگه نمیسازم. از یه طرف فیلم ها، کمدی ها رشد کردن که خیلی طبیعیه. یعنی خیلی طبیعیه که وقتی جامعه تشنج توش هست، مردم مضطربن، امنیت شغلی توش نیست، امنیت اقتصادی توش نیست، مردم وقتی میرن سینما بخوان فقط تفریح کنن. این خیلی طبیعیه. تاریخ سینما هم این رو ثابت کرده. مثلا در دهه 20 میلادی وقتی جامعه امریکا دچار دیپرشن شد، بحران اقتصادی، چون کارخونه ها بسته شد، میخواستن کارگرها رو تو سود کارخانجات سهیم بکنن، کارخونه دارا و سرمایه دارا مخالفت کردن، کارخونه ها رو بستن. جامعه امریکا در اون موقع اساساً یه جامعه کارگری بود، چون جامعه مهاجر اروپایی بودن که به امید کار، البته به امید طلا ابتدا رفتن به امریکا. اساساً یه جامعه کارگری بود. بیکار شدن. تو اون دوره کمدی ساخته شد. خیلی تو دهه 30 دنباله همون دهه موزیکال ساخته شد. صدا هم تازه اومده بود. خیلی فیلم موزیکال ساخته شد. این هم خیلی طبیعیه که در جامعه ما که همینجوری که داری اینستا رو فقط بالا پایین میکنی، همینجور خبرایی که مضطربت میکنه، خبرایی که اذیتت میکنه، یا خبرایی که یه جوری باعث میشه تو بگی حالا اصلا آینده داریم یا نداریم، اینا رو داری چیز میکنی، خب تماشاچی بره اون فیلم ها رو ببینه. تو اون دوره فیلمسازهای بزرگشون هم کمدی ساختن؟ چرا الان نمیسازین؟ آقای معتمد، من متوجهم که هنرمند فیلمسازهای بزرگ دنیا کمدی میسازن؟ نه من متوجهم که میخوام به شما برگردم، بگم وقتی که پوپکمش ماشاءالله انقدر خفنه که بعد از این همه سال هنوز تو ذهن من هست، میخوام بگم وقتی که شما میتونین بهرام افشاری رو به عنوان اولین چهره طنزش کشف کنین، با اون فیلم معروف شد، چشم و گوش بسته. چشم و گوش بسته 43 میلیارد فروخته اون. نه 16. ولی ما فیلمو خیلی کم هزینه ساخته بودیم. فیلم اگر خوب اکران میشد میتونست خیلی بفروشه. بد اکران شد و دوری کرونا هم اکران شد. تهیه کننده فکر نمیکرد اصلا فیلم بفروشه، چون نوع کمدیش فرق داره.
کمدی اسکروباله. کمدی اسکروبال تو ایران واقعا کار نمیشه، یعنی کمدی خلبازی، این جنس کمدی بود و میگفتن این فیلم اصلا نمیفروشه. ولی با علیرغم اکران بد و تبلیغات ناکافی و اینا، فیلم خیلی خوب سود کرد. میگم وقتی شما اینها رو دارین، چرا امروز بر مردم کمدی نمیسازم؟ برای اینکه گرایشم نیست. من اون کارا رو میکنم، بلدم اون کارا رو بکنم، من قشنگ میتونم دلقک بشم، ولی گرایشم نیست. گرایش من نوعی سینمای تجربیه. گرایش من تجربه کردن راههای نرفته است. گرایش من اینه که چیزهای دیگه‌ای که برای خودم جالبه اونا رو کار بکنم. مثلا اینکه یه فیلم بسازم مثل صداها که توش یه قتلی اتفاق میفته و ما نمیبینیم، صداشو میشنویم، این برای من جذاب میشه. صدا بشنویم و بعد ادامه بدیم قضیه رو، ببینیم به کجا میرسیم. یا مثلا یه فیلم مثل 7 پرده که همه فضا انتزاعی کاملا و سرده و قصه آمدانه به جاده خاکی میزنه و بعد برمیگرده به یک داستان اکشن گرمی که از ابتدا داشته تعریف میکردم. این تجربه ها برام جالبه. یا مثلا تو شبگرد که به اون عشق و علاقه‌ای که همیشه به فیلم‌های رده به درجه 2 اکسپلویتیشن مووی ها به اینها داشتم، دارم واکنش نشون میدم و فیلمی از اون جنس فیلم، از جنس فیلم‌های بد دارم میسازم. فیلم‌هایی که برام جالب بودن تو. اونا رو چرا ساختین اون طنزا رو پس؟ وقتی گرایشتون نیست؟ دلایل کاملا حرفه‌ای داره. پوپک و ماشاءالله در واقع لج بود. یک روز خانم حکمت که تهیه کننده فیلم صداهای من بود که از فیلمایی که خیلی دوستش دارم و نفروخت، به من گفتش که فرزاد تو اتحادیه تهیه کننده ها برات حرف علیه طرفه. گفتم چی میگن؟ گفت آقای فلانی که یک تهیه کننده بود که اون سال فیلم کمدی داشت، گفته امکان نداره که متمم بتونه یه فیلم بسازه مردم رو بخندونه. این فقط میتونه یه فیلمایی بسازه که 4 تا منتقد و 4 تا دانشجو خوششون بیاد. گفتم باشه خب میگن دیگه. 3-4 روز بعدش خوب یادمه توی یک کافه‌ای بودیم با هانیه توسلی، داشتیم شعر میخوندیم. از شب‌های روشن مونده بود که مثلا کتاب رد و بدل کنیم بیا شعر بخونیم، همین اینا مونده بود. و خانم حکمت تلفن کرد، گفت کمدی میسازی؟ گفتم آره. یعنی الان باید یه کسی رو لجتون بندازه. گفت کمدی؟ گفتم آره. رفتم اونجا، یه فیلمنامه به من نشون داد به اسم پوپک و ماشاءالله که یه سال بود اونجا بود تو دفترش. من همیشه اسمشو مسخره میکردم. بعد گفت اینو بخون اگه دوست داری قرارداد ببندیم بساز. گفتم نمیخواد بخونم، این میفروشه، قراردادتو ببند. من نخونده قرارداد بستم. خیلی عجیبه. گفتم میفروشه، چون اسمش پوپک و ماشاءالله میدونستم میفروشه. چجوری؟ من میتونم حدس بزنم دیگه، تو این مملکت امکان نداره کمدی نفروشه. هرچی بسازی میفروشه و گاهی وقتا هرچی بدتر باشه بیشتر میفروشه. چون برخلاف اون چیزی که تالبرگ گفت که گفت فیلم خوب فیلمی است که میفروشد، تاریخ سینما به ما نشون داد که 1 فیلم خوب فیلمی است که نمیفروشد، 2 فیلم بعد فیلمی است که بیشتر میفروشد. یعنی کاملا برعکس بود. بخشی از این کمدیایی که الان داریم بدن. من نمیتونم اینا رو نگاه کنم، ندیدم. مثلا تو این 2-3 سال من سینما نرفتم. چرا رفتم؟ مثلا یه فیلم مثل جنگل پرتقال میرم میبینم. به من گفتن یه فیلمساز تازه وارد جدیه فلان، رفتم ببینم که چه خبره. ولی این چیزای دیگه که توش مراحل میرسن من اینا رو نمیرم ببینم. میخوام چی کار؟ رقص مردا رو دوست دارم. تو خونه نشستم فیلممو میبینم، کتابمو میخونم، شعرمو میخونم. با یه دوستی قرار شامی بذاریم دو تا جوک برای هم دیگه بگیم. شما اگه فیلم طنز بسازید توش مردا نمیرقصن؟ امکان نداره.
امکان نداره. یک بار تو پوپک یه مردی رو گذاشتم رقصید، ولی رقص لامپ خاصی میکرد. یه مردی که پیداش کرده بودیم. ولی وقتی همه دارن این کارو میکنن من اون کار نمیکنم. به هر حال من اون سال فقط خواستم یه چیز رو ثابت کنم. به اون تهیه کننده که یه فیلم کمدی داشت نشون بدم که من کمدی میسازم، از فیلم تو بیشتر میفروشه. و همینطور شد. و بعد 2 مرتبه چشم و گوش بسته رو سپاس. 3 سال من فیلم نساختم، برای اینکه همه از من پوپک میخواستن شخصیت محسن دیویدی رو ادامه بدیم. کلی پیشنهاد محسن دیویدی به من شد. پیشنهادهای عجیب غریب. 13 تا عروس، یه سریال بسازیم تو هر قسمتش یه عروسی کنه. این اومد تو فیلم سراسر شب، گذاشتمش تو فیلم سراسر شب. نساختم. 3 سال بیکاری کشیدم ولی دیگه کمدی نساختم. برگشتم با یه فیلم خیلی تجربی، سایه روشن، که شاید تجربی ترین فیلم همه زندگیمه، برای اینکه اون تو آمدانه قصه رو محو کردیم جوری که فیلم قصهش غیر قابل فهم باشه. برای اینکه یه چیز دیگه رو میخواستم ثابت کنم. در قصه این مهم نیست که حقیقت چی بود، کی قاتل بود، واقعیت چی بود. فضا مهمه، رمز و راز قصه مهمه و اتمسفر مهمه، نه داستانگویی. یه کار دیگه میخواستم بکنم. من الان میفهمم که شما چرا میگین جوانترین فیلمساز ایرانی. شما هستم، به خدا هستم. از من جوانتر پیدا نمی‌کنی. شما نمیترسین؟ نه، برای اینکه چیزی ندارم که از دست بدم. ترس موقعی میاد که تو یه چیزی داری. خیلی جالب. ببین من نه خونه دارم، نه ماشین دارم. یعنی ندارم. من خونه ندارم، ماشین ندارم. من 5 سال حساب بانکی هم ندارم. من هیچی ندارم. من از چی بترسم؟ آقا یه جایی رو زدید عجیب. من کارت بانکی ندارم. میخوای کارتمو رو نشون بدم؟ کارت دفتر رو دارم استفاده میکنم. کارت بانکی چرا ندارم. 5 سال شما ولش کنیم. یه بلایی سر یکی از فیلم‌ها به سر من آوردم که همه چی رو بستیم تموم شد. بعد یعنی آقای فرزاد متمم بعد از این همه سال فیلم ساختن خونه ندارم، ماشین ندارم، ویکند تو کوالالامپور ندارم، گلف نمیرم تو کوالالامپور بازی کنم، پنت هاوس تو دبی ندارم. خیلی عجیبه. آقای متمم هیچ وقت نخواستین داشته باشین یا نشده داشته باشین؟ خب نشده، ولی در این حال واقعا نخواستم. یعنی اینکه هیچ وقت تو زندگی مثلا این نبود که برم پول در بیارم. از همون مثلا 20 سالگی 18 سالگی از همیشه همیشه همینجوری بودم. مهم نبوده. پول میاد، زندگیت میگذره. آره ولی خب مهمه چجوری بگذره. خوب میگذره، خدا رو شکر. خوب میگذره، یعنی بدون اینکه خیلی وابستگی داشته باشی میگذره، خوبم میگذره. و هیچ وقت احتیاج یه جوری بد بود که بخوام برای پول هرس بزنم. نحوه انتخاب بازیگر برای شما، اون چیزی که من شنیدم خیلی جالبه. من شنیدم شما رو عکس بازیگر انتخاب میکنید. بله حتما. بله. یعنی هانیه توسلی رو عکسشو دیدین؟ بله. ولی من یکی از بهترین برخوردام با بازیگرا با روشنک گرامی بود که الان اینجا نشسته. اینجا سر روشنک من نمیشناختمش. ما برای فیلم آخرین بار که سحر را دیدی، اون فیلم معمولی تریه تو فیلم‌های من، اما یه نکته‌ای داشت که برای من جالب بود. فیلم راجع به دختری است به اسم سحر که گم شده و همه دنبالشن. ما تا لحظه آخر این دختر رو نمی‌بینیم. فقط یک صحنه کوتاه در آخر فیلم می‌بینیم که در بیشتر اون صحنه هم دوربین تو سرخ پشتشه. از جلو فقط یک نما از تو پنجره چیز ازش می‌بینیم. و من برای یه بازیگری برای این کاراکتر میگشتم. دستیارم روشنک رو معرفی کرده بود
و اتفاقا دفعه اول که روشنک اومد دفتر، من درست داشتم همون موقع از دفتر میرفتم بیرون. ما فقط شونه به شونه هم رد شدیم و دستیار هم بگن گفت خانم گرامی، و منم واقعا چون فکر میکردم که تمام مدت اون کاراکتر رو ما از پشت خواهیم دید، فقط یک سلام یک کمی سردی که سلام خداحافظ، در همین حد یه سلام نسبتا سردی کردم، خداحافظی کردم رفتم. خب یکی میاد دیگه از پشت سرش میگیریم. صورتشو کاری نداره. آره خب بعدن که صحبت کردیم، بعد یه جلسه گذاشتیم که روشنک بیاد صحبت کنه و روشنک اومد و نشست. من یه وقت دیدم که 2 ساعت تو دستشه، 1 ساعت به این دستشه، 1 ساعت به این دستشه. بعد همینجوری گفتم که تو همیشه 2 ساعت میبندی؟ گفت این ساعت سیدنیه. کاراکتر سحر کاراکتریه که میخواست از ایران بره سیدنی زندگی کنه. گفت این وقت سیدنیه، این یکی وقت تهران بود. ما هم موقع فهمیدم که این بازیگره. کلا برای دلبری این کار کردی روشنه؟ نه راستشو به من بگو. اصلا فکر نمی‌کردم ببینم، ولی خیلی نکته بینم. اصلا واسه خودم بسته بودم. روشنک میگه من واسه خودم. در واقع این ایده رو از خود روشنک دزدیدیم چون تو فیلم نامه نبودین و تو فیلم هم هست که میگه این ساعت سیدنیه. اینو گذاشتیم توی فیلم. ولی من خیلی ناراضی بودم از اینکه روشنک کم بود توی آخرین بار که سحر رو دیدی و دوست داشتم که فیلم مفصلتری با روشنک گرامی کار بکنم. خیلی دوست داشتم تو سراسر شب با روشنک گرامی کار بکنم. متاسفانه دخالت‌هایی تو کارم شد که اجازه نداد تا شبگرد هم باز منو راضی نمیکنه، برای اینکه باز هم روشنک خیلی نیست. اصولا شبگرد 17-18 تا آدمن، هر کدوم چند دقیقه‌ای میان و میرن. از اونجور قصه هاییه که کاراکتری میاد یه قصه‌ای با خودش میاره، قصه ناتمام میمونه، به کاراکتر دیگه پاس میده میره، بعد قصه اونم ناتمام میمونه تا تهش که ببینیم اینا همه به هم وصل میشن. من واقعا دوست دارم که یه روزی بتونم با روشنک یه کار مفصلی بکنم، چون به نظرم بسیار بازیگر خوبیه و قدرش رو سینما ایران نمیدونه. تو سینما ایران میخوان همه اینجوری باشن و روشنک خیلی اندازه ظاهر میشه و به همین خاطر چیز نمیکنن. توی سینما ایران قدرش رو نمیدونن. حالا چون شما گفتین از روشنک، منم رفاقت باهاش باعث افتخارمه و جز خوشقلبی، مهربونی، خیلی صداقت، زن با معرفتیه. آره. بسیار و واقعیه. با. یعنی موقعی که میگه مثلا دلم برات تنگ شده، واقعا دلش برات تنگ شده. فیک نیست. اصلا واقعی. بهرام افشاری رو چجوری انتخاب کردین و چجوری فهمیدین که طنز میتونه بازی کنه؟ ما یک کاراکتر کور داشتیم، نابینا. هر چقدر یه همچین کاراکتری بلندتر باشه بامزه تر میشه، چون یه درخت کوری داره که به در و دیوار میخوره و فکر کردیم بهرام افشاری خوبه. آره اصلا به بازیگریش دقت نکردن. نه اون موقع ما فکر میکردیم که یه تیمی بسازیم از بهرام افشاری و هوتن شکیبا که کره رو هوتن شکیبا بازی کنه و خب میدونستیم این دوتا هم اتاق بودن یه دوره‌ای و فکر کردیم این میتونه کمک بکنه. فقط بعداً در عمل دیدیم که هوتن شکیبا ظاهراً بهش گفته بودیم داریم بهت سیمرغ میدیم برای فیلم خانم آبیار و حالا توی فیلم کمدی اینا بازی نکن که سیمرغ رو بگیری و ما هوتن رو بیخیال شدیم و من به یاد امین حیایی افتادم که به نظرم بسیار بازیگر خوبیه و باز در مورد حیایی خیلی ناراضیم که فقط 2 تا کمدی باش کار کردم. من دوست دارم با امین یه فیلم درام
خیلی جدی کار بکنم. آها شما یعنی هوتن شکیبا چون سیمرغ رو گرفته بود گفتی طنز کار نمی‌کنه. قرار بود بگیره، بهش گفته بودن بهش میدن. آقای من متوجه میشم مگه قبل از اینکه فیلمو مشخص بشه به یکی میگن البته که میفهمیم جنس فیلم، کارگردان فیلم، نوع برخورد هیئت انتخاب و نوع سانسایی که تو شما جشنواره. 3 بار کاندید سیمرغ شدین، 3 بار میدونستین نمیگیرین؟ بله به من امکان نره بدن. دیالوگایی که رو فیلم میاد اسپانسر برنامه بازی‌ها شرکت محترم ویتا بیوتیکسه. ویتا بیوتیکس محصولات خیلی خفنی تولید میکنه برای سلامتی شما، برای بچه‌ها، برای خانم‌ها و آقایون بزرگسال. همچنین محصولاتی که میتونه کمک کنه برای حفظ سلامتیتون و بسیار مفید هست برای اینکه ویتامین‌های مورد نظرتون رو دریافت کنید. حتما اسم ولمن و ولومن رو شنیدین، اما این فقط 2 تا محصول از محصولات زیاد ویتا بیوتکسه. لطفاً همین الان برین صفحه اینستاگرامشون یا سایتشون ملاحظه کنین ببینین چه محصولاتی داره که تک تکشون ممکنه مورد نیاز شما باشه و با فرمولاسیون درجه 1 و بسیار مفید و منحصر به فرد برای بدن. یه خورده راجع به شب‌های روشن حرف بزنیم. شما گفتین بدترین فیلمتونه؟ نه خود 2 دقیقه پیش گفت آقا به خدا 2 دقیقه خودشون گفتن ها. گفتم شب‌های روشن چقدر من دوست داشتم، 4 بار رفتم سینما باش عاشق شدم فلان. و بدترین فیلمم بود. نه جزو فیلم‌های مورد علاقمه، اما به دلایلی که به نظرم اساساً غیر سینمایی این فیلم به شدت محبوب شد توی یه قشر خاصی و چون اون دلایل لزوماً سینمایی نیست من گوله این چیزا رو نمی‌خورم. یعنی شما دلایل سینمایی اگر محبوب میشد دوستش داشتین؟ برام جان، ولی من میبینم که به دلایل غیر سینمایی خیلی محبوب است. آخه آقای معتمد خیلی وقتا به دلایل، میدونید چی میخوام بگم؟ یعنی مثلا پوپک و مش ماشاءالله به دلایل سینمایی نمیفروشه که. بله واسه همینم جزو فیلم‌های مورد علاقه‌ام نیست. آها فهمیدم، متوجه. الان تکلیفم مشخص شد با شما تقریبا. اگه تا آخر گفتگو شما دوباره تغییر زاویه ندید. من اون تماشاچی رو دوست دارم که از سراسر شب لذت میبره که خیلی محدوده. اون تماشاچی منه. گفتیم راجع به سینما اکنونمون صحبت کردیم که خب ولی راجع به شب‌های روشن هرچی داریم بگیم. من این فیلم خیلی دوست دارم. آره شب‌های روشن. آخه استرس گرفتم راجع به شب‌های روشن. ادامه بدم. هانیه توسلی عکسش رو دیدین انتخاب کرد. یعنی شما مطمئنین از اون عکس میتونین بازی بگیرین؟ نه اون نقش واقعیت اینه که برای لیلا حاتمی نوشته شده بود و ما میخواستیم که لیلا حاتمی اون نقش رو بازی کنه. حتی وقتی تصمیم گرفتیم که فیلم لیلا رو ببینن تو سینما، در واقع یک متلکی پشتش بود. لیلا استثناً فیلمی بود از مهرجویی که من دوست نداشتم و یه دیالوگی این کاراکتر میگفت وقتی از سینما میامد بیرون، میگفت من این دختره رو باور نمیکنم. من دوست داشتم این دیالوگو خود لیلا حاتمی بگه که بگه من این دختره رو باور نمیکنم. به همین خاطر دوست داشتم واقعا لیلا حاتمی بشه، اما لیلا به دلایلی نشد. یعنی نشد دیگه. نمیگین الان دلیلش؟ بذارید ولش کنیم که چی شد. ظاهرا گفته بود قصه رو دوست نداره،
اما این نبود، یه چیزای دیگه ای بود، ولش کنیم. و روزی که تهیه کننده به من گفت که لیلا حاتمی نمیشه، من خیلی افسرده شدم، خیلی حالم بد شد. من وقتی حالم بد میشه میرم راه میرم طولانی، و حالم خوب باشم باز راه میرم طولانی. و هوای بارونی بود یادمه، شروع کردم زیر بارون راه رفتن و رسیدم به یک کیوسک روزنامه. روزنامه چی اومده و اینا، هفته‌نامه سینما اومده بود با یه عکس رو جلدش، کتایان ریاحی با یک دختری جوانی که من نمیشناختم کنارش که ظاهرا نقش دخترش رو بازی میکنه، فیلم سالاد فصل فریدون جیرانی. من یک کمی به اون دختره نگاه کردم و به نظرم اومد که این میتونه رویای شب‌های روشن باشه. روزنامه رو خریدم، رفتم خونه سعید عقیقی که نویسنده فیلمنامه است. روزنامه رو گذاشتم جلوی سعید، گفتم سعید این عکس رو نگاه کن. سعید نگاه کرد، گفت خودشه، از همون جنسه، لیلا حاتمی کمی جوانتر، این از همون جنسه. و تلفن کردیم به فریدون جیرانی، گفتیم این خانم کیه؟ گفت اسمش هانیه توسلیه و شماره تلفن گرفتیم. 2 ساعت بعد هانیه توسلی توی دفتر ما بود. و من از این تستا که میگن راه برو گریه کن بخند اینا نمیگیرم هیچ وقت، اینا احمقانه است واقعا. من فیلمنامه رو گذاشتم جلوی هانیه و بهشم نگفتم که این یه اقتباس از داستایفسکی و این هاست که خیلی فکر نکنه خیلی والا میخواد چه اتفاقی بیفته. بهشم نگفتم دیالوگاشو بخونه، گفتم از رو اصلا شرح صحنه برای من بخون. همون جوری خوند که دلم میخواست دیالوگو بگه، یعنی سرد و مونوتون. و یه نگاهی کردم به سعید، دیدم اونم یه چشمک زد که این درسته. 5 دقیقه بعد قراردادش بست. شام آخر، آره شام درست آخر بود. بود، بله. شام آخر اشتباه کردم. آره. چند تا بازیگر دیگه هم که انتخاب کردین رو بپرسم ازتون، چه شکلی انتخاب کردین؟ سعید آقاخانی رو برای خداحافظی طولانی. فیلم خداحافظی طولانی داشت تعطیل میشد برای اینکه ما بازیگری برای نقش یحیی پیدا نمی‌کردیم. این فیلم قبلا قرار بود توسط یه فیلمساز دیگه ای ساخته بشه و یه جایی دچار اختلاف شده بودن با تهیه کننده. ظاهراً اون یک جور درام چرکتری رو میخواست بسازه و به اختلاف خورده بودن و بعد به من گفتن، چون میدونن من چرک کار نمیکنم، من فیلم میسازم، مثلا با این چیزا کاری ندارم، به من گفتن. ولی اون فیلمساز قبلی با امیر جعفری قرارداد بسته بود. من که اومدم به من گفتن این نقش رو امیر جعفری بازی میکنه. گفتم من مشکلی با امیر جعفری ندارم، چقدر خوب. ولی امیر جعفری تماس گرفت که یک سریال یا مال آقای فریدون جیرانی شروع شده، از 2-3 سال قبل باهاش صحبت شده بوده، ترجیح میده بره اونجا. گفتم خیلی خوب، پس امیر جعفری بره. بعد با پارسا پیروزفر صحبت کردیم، ولی پارسا تازه اومده بود ایران و 2-3 تا تئاتر داشت و 1-2 تا سریال داشت. بعد میگفت اینجا هم میخواد بیاد. من دیدم چجوری میخواد بیاد. یعنی شبی 2 سانس تئاتر داشت فقط. خب پس پارسا نمیشه. با فریبرز عرب‌نیا صحبت کردیم. فریبرز گفتش که من باید برم یه سفر اونور، اگه میتونی کار من 2 هفته‌ای بگیر. فریبرز چجوری بدو 2 هفته‌ای اینجوری که نمیشه فیلم ساخت. در نتیجه با اینکه فریبرز خیلی رفیق بودم و خیلی از قبل از اینکه فریبرز بازیگر بشه ما هم دیگر میشناختیم، گفتیم خب فریبرز رو هم نداریم و بعد واقعا دیدیم هیچکی رو نداریم. یک جلسه‌ای گذاشتیم، جلسه بحران در واقع، و پیشنهاد این بود که از خیر این فیلم بگذریم چون واقعا بازیگر نداریم که یحیی رو بازی کنه. یه مدیر تولید داشتیم به اسم آقای کائد، دیگه ایران نیست، خیلی بچه زبر و زرنگ و تیز و عجیبی بود. اون گفت من یه پیشنهادی دارم، ممکنه بهم بخندی. نمیگم.
گفتیم خب حالا بگو نمیخندیم، یا اگه خیلی خنده‌دار بود خب میخندیم دیگه. گفت سعید آقاخوانی. خب سعید آقاخوانی رو ما تا اون موقع به عنوان کمدین و سازنده کمدی‌های تلویزیونی میشناختیم. یعنی خاطره‌ای که مردم ازش داشتن سلام سلام 100 تا سلام بود. اون چیزی خاطره‌ای بود که از سعید، و اینجا باید یه نفری نقش یک کارگری که شیزوفرنی داره باید بازی بکنه. ولی ما نخندیدیم، اتفاقا جلسه رفت تو فکر و من به یه چیز فکر کردم. سعید آقاخوانی به طور اتفاقی اصلا همسایه من بود، ما تو یه کوچه زندگی میکردیم تو خیابون پالیزی و من سعید رو خیلی میدیدم تو مسیر، تو خیابون خیلی هم دیگر رو میدیدیم و همیشه یه سلام خیلی خشک اینجوری، چون نه اون فکر میکرد که با من کار کنه نه من فکر میکردم که با اون کار کنم. فکر میکردیم باها در واقع چی میگن مردم، میگن گروه خونیمون به هم نمیخوره. ما فکر می‌کردیم ما هیچ ربطی به هم نداریم، فقط یه سلام همکاریم، به هر حال یه احترام. و من خب خوب میدیدم سعید رو تقریبا هفته‌ای چند بار. برای یه لحظه به خودم گفتم که لباس کارگری بهش میاد یا نه. این مهمترین نکته است وقتی یه کاراکتر کارگر داری، اینکه کت شلوار کاراکتری به تنش بیاد. و یه لحظه تجسمش کردم، دیدم درسته بهش میاد. گفتم بگید بیاد و سعید اومد و بعداً سعید به من گفتش که من فکر میکردم شماها پشیمون بشید. میگفت هر بار از دفتر به من تلفن کردن من دلم میریخت پایین، میگفتم اینا الان میگن نه به هم خورد تو نیستی. ولی برعکس بود اتفاقا. من تو دیدار با آقای آقاخوانی بیشتر متقاعد شدم که این خیلی انتخاب درستیه. یه دلیلش اینه که اصولاً کمدین ها بسیار بازیگرای خوبی هستند. کمدین ها مجبورن متکی باشن به بداهه، دیالوگ ساختن در جا تو سر صحنه، دائما ریاکشن دادن، چون میدونن که کمدی تو تدوین به وجود میاد، خنده رو تدوین درست میکنه. کافی نیست یکی پاش بره رو پوست موز بخوره زمین، این به چی کات میشه که خنده رو به وجود بیاره. خنده همیشه توی تدوین به وجود میاد، در نتیجه ریاکشن ها برای تو کمدی خیلی مهم میشه. اینا در نتیجه خیلی ایمپرووایز میکنن، خیلی بداهه کار میکنن، خیلی دیالوگ میسازن، چون فیلمنامه کمدی رو کاغذ فقط خنده نخودی بهت میده. به قول خود کمدین ها میگن که بریم سر صحنه بترکونیمش، دیالوگو بترکونیم. و من به همین دلیل فکر میکنم که کمدین ها بازیگرای بسیار خوبی هستند و همیشه یه بغضی اینجاشونه. اون بغضه اینه که من کی میتونم یه درام بازی کنم و اون فیلمسازی که برای اولین بار از یک کمدین تو یک درام بازی بخواد فقط یک کارگردان خوش شانسه، چون حتما خوب جواب میده. شما چارلی چاپلین رو ببینید تو فیلم درامی که خودش ساخت، لایم لایت. باستر کیتون رو ببینید تو فیلمی که ساموئل بکت ساخت، فیلم. ببینید چقدر خوب توی درام جواب. جیم کری که اصلا تو دراما خوبه، تو کمدیا به نظرم دوست داره. درسته. الان گفتیم کمدی، انگار کمدیای امروز ما یه فرمول داره. یعنی من این شکلی فکر میکنم یه خونه باشه و یه ماشین و پژمان جمشیدی میشه فرمول ساخت کمدیا. به قول شما رقص مردونه هم توش اضافه کنه، کاباره و اینا. چقدر کاباره زیاد شده فیلمایی که زمان شاه میگذره. یه فیلمنامه پارسال به من دادن، نویسندش اون تو هم مثلا فسیل و اینا کاباره گذاشته بود و بعد یه صحنه داشت که شب شعر تو کاباره برگزار میشد که من به نویسندش گفتم آقا جون تو اصلا فرق بین نویسندگان کاباره رو نمیدونی، تو نمیفهمی که شب شعر تو کاباره برگزار نمیشده. بعد اصلا من نمیفهمم این همه تأکید روی کاباره چیه. مگه زمان شاه ما چند تا کاباره داشتیم؟ کل ایران 7-8 تا کاباره بیشتر نداشت. تمام ایران 7-8 تا کاباره بیشتر من میتونم بشمرم براتون چیا بود. میامی که کاباره ثروتمندا بود، پولدارا بود.
باکارا کاواره طبقه متوسط بود، شکوفه کاواره طبقه متوسط بود. بعد میرسیم به افق طلایی که کاواره لاله‌زاری بود. همین بود دیگه. یه کاواره خلیج خرمشهر داشتیم، یه کاواره هتل آبادان رو داشتیم. اگر فکر میکنین که مشهد و شیراز و اینا کاواره داشتن اشتباه میکنین، نداشتن اصلا. همش 5 تا 6 تا کاواره بوده. بعد اون وقت شما ببینید چقدر فیلم روی کاواره ها الان هست. انگار مثلا کاواره ها نقش فرهنگی داشتن تو این جامعه. هیچ نقشی نداشتن. هیچ وقت هیچ نقشی نداشتن. بله درسته. میگه منوهاشون فقط. خب انگار که ذائقه جهانی آقای متمن نسبت به فیلم داره تغییر میکنه و دنیا روی آورده به سریال و مردم دنیا هم دارن هی سریال میبینن. سریال نمیسازین؟ ممکنه یه روزی سریال بسازن. ساختین یه بار؟ اون یک سریالی بود مناسبتی که خیلی اذیتمون کردن، خیلی سانسور شد. توی روزنامه کیهان نوشتن که این جاسوس پنتاگونه، یه چیزایی آره. بعداً ما رو خواستن حراست تلویزیون. از یه جایی بهرنگ توفیقی یک گروهی کنار من تشکیل داد که اون بتون بسازه، چون من واقعاً دیدم که داره عقبیم به خاطر اینکه فیلمنامه نداشتیم. فیلمنامه دست 3 تا مدیر تلویزیون میرفت، بعد برگ به ما میرسید. ما یه برگ فیلمنامه دستمون میرسید. اصلا نمیفهمیدیم که چه خبره توش. چنان تجربه تلخی شد برای من که من بعد از اون اصلا حاضر نشدم سربالای تلویزیون رو برم بالا. تحت هیچ شرایطی حاضر نشدم این کارو بکنم. اونو هم نمیخواستم بسازم سریال رو. تازه پوپک رو ساخته بودم. آقای علی سرتیپی به من گفت اینو بساز. گفتیم حالا شاید مثلا اینو بسازیم در کارهای بعدی یک کمی با ما مهربونتر بشن. و بعد دیدیم که اصلا یه طرحی یه صفحه‌ای داشتن، فیلمنامه‌ای نداشتن. بعد گفتن می‌خوایم با سال 88 شوخی کنیم. ما گفتیم آقا این کارا تو این مملکت نکنید، چیزش نیست، جنبش وجود نداره. بعد ما رو بردن تلویزیون، مدیرای تلویزیون گفتن نه ما می‌خوایم شوخی کنیم. گفتیم آقا می‌خواید شوخی کنین، با روزنامه کیهان شوخی کنیم، با نیروی انتظامی شوخی کنیم، با واقعا این چیزا. ما گفتیم اوکی میکنیم این کارا رو، ولی با همه میخواستن شوخی کنن. بود بعضی از شوخی ها موند تهش. حالا ما اول صحنه‌های شوخی رو فیلم برداری کردیم، نشون دادیم به مدیرا که آقا ایناسا بعضیاش خیلی شوخی ها. من گفتم من موافقم شوخی کنیم، برای اینکه جامعه‌ای که توش این آزادی وجود داشته باشه که تو با همه چیز شوخی کنی جامعه آرامتریه، جامعه سالمتریه تا جامعه که همش بگیر ببنده. اون جامعه خیلی جامعه سالمتریه. و گفتن که مدیرا گفتن هیچ مشکلی نداره. تا پخش شروع شد، دومین روز پخش یک شوخی با در واقع مقوله زندانیان سیاسی شده بود توی سریال. اون صحنه بلافاصله از VOA پخش شد و روز بعد بچه‌ها گفتن آقا توی مترو همه اینو دارن بلوتوث میکنن این صحنه رو. بعد یه مقاله از روزنامه کیهان اومد، سازنده این فیلم جاسوس مأمور فلان، چیز سرنگونی میده تو کلاساش، مزخرفات عجیب و غریب. بعد مدیرا اومدن و گفتن نه ما این چیزا شما سریال ادامه بدید و ما داریم چیز میکنیم. اما عملاً فیلمنامه باید اول مدیر شبکه میخوند و بعد این مدیر گروه میخوند و بعد اون یکی مدیر میخوند و به ما یه صفحه میدادن. ما اصلا دیگه نمیفهمیدیم چه خبره اینجا. تجربه خیلی بدی شد و من بعد از اون دیگه تحت هیچ شرایطی. اما به طور کلی سریال ها، من ممکنه یه موقع سریال بسازم ولی بیننده سریال ها نیستم، برام جذابیتی ندارن. حتی اون سریال هایی که خیلی محبوبن تو سطح بین المللی برای من جذاب نیستن. سریال ها مجموعی هن از یه مش اکشن ریاکشن شات.
این بر حرف میزنه، اون بر حرف میزنه، این بر حرف میزنه، اون بر. این برای من جالب نیست، چون من داستان دنبال نمیکنم وقتی فیلم میبینم. من فیلم میبینم که اتمسفری رو حس کنم و این سریال ها اتمسفر رو ندارن. کار سریالی نیست، کار سریال همون بر است و برای من شخصا جالب نیست. اما تو دوران معاصر من میفهمم که خیلی دارن رشد میکنن. خب بله، برای اینکه ما الان تو با جامعه‌ای مواجهیم که همه چیزشو داره از اینستا و فیسبوک میگیره. اینستا و فیسبوک با خودشون بی‌دقتی آوردن، برای اینکه مردم اینستا رو باز میکنن و اینجوری تق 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 چیز سرچ میکنن و همینجور میبینن، همینجوری یه چیزایی رو میبینن و همینطور فیسبوک. با همین تمرکز هم مردم تو نه ایران، تو تمام دنیا دارن فیلم نگاه میکنن. خب فیلم سینمایی رو نمیشه با این تمرکز نگاه کرد. سریال ها گسترده شدن برای اینکه در واقع عملا کسی اونا رو نگاه نمیکنه. این که میگن سریال ها مخاطب دارن یه دروغ بزرگه. هیچ سریالی هیچ مخاطبی نداره. من بهتون میگم چرا. برای اینکه تو همین کشور ما نگاه بکنیم، سریالی که پخش میشه همه میگن این خیلی مخاطبه. تو چه شرایطی داره پخش میشه؟ تو یه خونه ای که چراغا همه روشنه، آشپزخونه هم که اوپنه، خانم خونه داره قرمه سبزی درست میکنه، یه بچه اون وسط پهن شده روی زمین، لنگاش هم هوا، داره بلند بلند املا و فارسیشو میخونه. دختر تینیجر خونه تقریبا مدام پای موبایلشه. با کی؟ با ولش کن. با 350 نفر در آن واحد. پسر جوون خونه هر نیم ساعت یه بار میره سر کوچه برمیگرده، میره سر کوچه بیاد. نیم ساعت یه بار؟ هر نیم ساعت یه بار داره میره و میاد. خب خیلی مصرفش بالاست. پدر خونه مرتب گوشی موبایل چیزشه، فحش خواهر و مادر سر چک برگشتی و فلان و فلان. و تو این شرایط یه چیزی به اسم سریال داره پخش میشه. چرا داره پخش میشه؟ چون خانواده عادت داره یه دکمه بزنه. دکمه حالا این چی بهشون میگن پلتفرم، یا دکمه اون یکی پلتفرم، عادت داره، پولشو داده، در نتیجه چه روشنش کنی چه نکنی چارج شدی، روشنش میکنه، داره پخش میشه. دو قسمتشو اینجوری میبینه، یه قسمتشو تو اینستا سرچ میکنه، یه قسمتشو رفیقش براش تعریف میکنه. حالا البته من سریال من این شکلی خودم به شخصه که نمیبینم، خب ولی یعنی من اتفاقا حالا یه خورم مخالف حرف شما. به نظرم اتمسفر رو برخی از مثلا یه سریال من همین اخیراً دیدم پنگوئن، واقعا اتمسفر اون شهر کاملا برای من مشخص میشه. حالا ولی بالاخره شما استادین آقا، من دستم جلو شما بالاست. وقتی گفتین که شما سیمرغ امکان نداره بگیرین، یه چیزی اومد تو ذهنم. ما خیلی دور شد. نه باحاله. مثل فیلم غریبه و مه بیضایی شد. دور از همه جا میاد. ما کلی کارگردان داریم که حداقل من فکر می‌کنم کارگردانای خوبی هم ولی جایزه گرفتن. یعنی مثلا آقای اصغر فرهادی هم جایزه گرفت. بله. خب یعنی اونا هم سفارشی بوده؟ نه ببین، نمیگم سفارشیه، نمیگم اصلا سفارشیه. خب اولا که شاید من به اون خوبی فیلم نساختم، خب به من نداد، اصلا مهم نیست. باش. خب ولی یه چیزی رو میخوام بگم، من اصولاً به جشنواره ها بی اعتقادم. نه جشنواره فجر، کن، ونیز، برلین، مردشور همشون رو ببرم. من با ذات جشنواره مخالفم. چرا مخالفم؟ برای اینکه ذاتش فیکه. شما نمیتونید فیلم ها رو با هم دیگه مقایسه کنید. مگه اسبه که دارید میدونید که کدوم اسب زودتر رسید تهش؟ جایزه مال اسبه، اون اسب زودتر رسید. مگه فیلم ها با هم کشتی میگیرن؟ مگه فیلم ها با هم مسابقه دارن؟
شما چجوری میتونید وسترن رو بذارید کنار نوار، نوار رو بذارید کنار موزیکال، موزیکال رو بذارید کنار یه ملودرام، همه اینا رو بذارید کنار یه فیلم از تارکوفسکی، بعد بگید کدوم بهتره؟ چطور همچین چیزی ممکنه؟ کل قضیه غلطه. ما فیلم من حداقل گاهی وقتا تو جوونا میبینم فیلم بسازیم بره جشنواره فلان، فیلم بسازیم برای جشنواره فلان. ما برای جشنواره فیلم نمیسازیم. ما فیلم میسازیم چون اگر فیلم نسازیم زندگی نداریم. ما زندگیمون فیلمه. ما فیلم میسازیم چون عاشقشیم. جشنواره چیه؟ مردشون رو همشون رو ببرن. جشنواره به چه دردی میخوره؟ این همه فیلم جایزه ونیز گرفته، اسکار گرفته، کن گرفته، بعد از 3 سال هیچ اسمش هم یادشون نمیمونه. آلفرد هیچکاک هیچ وقت اسکار نگرفت ولی اسمش موند. هیچ وقت اسکار نگرفت ولی اسم فیلماشو حفظی. سرگیجه مگه اسکار گرفته؟ برای حفظی، برای که فیلم خوبیه، برای اینکه فیلم امتحان گذر زمان رو پس داده. فیلم خوب فیلمی نیست که تو جشنواره جایزه بگیره. اون فقط یه جوه. فیلم خوب فیلمیه که بعد از 30 سال هنوز دوست داشته باشی نگاش کنی. اون فیلم خوبه. آقای معتمد یه چیزی اوایل گفتگو گفتین یه خورده ذهن منو درگیر کرد و من نتونستم تا تو طول این زمان باش کنار بیام. گفتین که شما الان تنهایین و کلید خونتون رو بعضی از دانشجوهاتون دارن که به شما سر بزنن. شما فیلمساز نسلی هستین که چند تا از هم نسلاتون با مرگ عجیبی فوت شدن. کیارستمی، مهرجویی، پوراحمد. من نمیدونم چقدر عجیبه، فقط یه چیزایی رو شنیدیم ولی من نمیدونم. به اونا فکر میکنین؟ نه واقعا نه. مرگ در واقع قتل مهرجویی خیلی اذیتم کرد. شبی که در واقع خبر قتل مهرجویی اومد من تا صبح بیدار موندم و بی حرکت روی صندلی نشستم، چون باورم نمیشد که فیلمسازی که بجز دوستی و مهربانی چیز دیگه ای تو فیلماش نداشت اینطور فجیع کشته بشه. به نظرم اومد خیلی سرنوشت غیر عادلانه و ظالمانه ایه و یا از حدود دیگه داشت روشن میشد هوا که من چند تا نقاشی از یک نقاش اوکراینی که چهره مرگ رو تصویر کرده بود پست کردم تو اینستا. اون چیزی بود که از اون شب برای من بود. چند تا نقاشی از مرگ. این برام خیلی خیلی موند. یعنی مرگ آقای پوراحمد یا آقای کیارستمی. البته آقای کیارستمی واقعا یه قضیه بیماری و بیمارستان و اینها خب اندوهگین میکنه آدمو، ولی اون چیز نبود. نه، یه ضربه ای نبود برام. ولی قتل داریوش مهرجویی واقعا شوک دهنده بود. اول گفتگو یه مطلب دیگه هم راجع به فارابی و سازمان سینمایی گفتیم. یه سوالی بپرسم، الان شما میشین رئیس سازمان سینمایی یا رئیس فارابی؟ اولین کارهایی که میکنین چی؟ فارابی رو تعطیل میکنم. سازمان سینمایی رو هم تعطیل میکنم. سازمان سینمایی باید برگرده به اون چیزی که واقعا بود. سازمان سینمایی نبود که اداره کل امور سینمایی کشور بود. چرا کردنش سازمان؟ که پول بگیرن که چیکار کنن؟ این بلا رو بیارن سر سینمای ما. زمانی که اتفاق افتاد زمان شمندری، همه چیز از اونجا شروع شد. اداره کل امور سینمایی یه دفتریه، 4 تا کارمند میخواد، یه مهر بزنه پروانه ساخت بده، یه مهر بزنه پروانه نمایش بده. این همه دنگ و فنگ نمیخواد. چرا این همه دنگ و فنگ هست؟ چرا این همه کارمند هست؟ چرا همه چیز رو اینا باید تصمیم بگیرن؟ ول کنن سینما رو. هر چقدر
سایه ارگان‌های دولتی بر روی سینما کمرنگ‌تر بشه، سینما بالنده تر و رهاتر و درست‌تر خواهد. و فارابی هم تعطیل میکردن. فارابی یه موقعی داشت از فیلمسازا حمایت میکرد، الان که نمیکنه، فقط تولیدات مورد نظر خودشه، دیگه فایده نداره. و یک چیزای بدی هم داره، یه اتفاقای بدی هم این وسط میفته. مثلا بعضی از همکارای ما میرن کارمندشون میشن که فیلمنامه‌های ما رو اونجا رد کنن، بعد خودشون پولای خوب بگیرن برای فیلم‌های خودشون. خب چرا یه همچین جایی باید باز باشه که یه همچین اتفاقایی توش بیفته؟ متوجه. کارهای کلیدی قرار بکنن. اگر الان بتونین یک نفر رو انتخاب کنین که باهاش چای بخورین یا قهوه بخورین از هر جای تاریخ، چه معاصر چه تاریخ، با کی چای میخورین و قهوه میخورین؟ نه واقعا من خیلی اهل خیال بافی و اینا نیستم، خیلی آدم واقعی گراییم. نه هیچ کس. با هیچ کی؟ با روشنک گرامی چای میخورم. با روشنک که چای بخورین یا قهوه بهش چی میگین؟ سوالی دارین ازش بپرسین؟ بهش میگم یه جوک برام تعریف کن، یه جوکی که دوست داری. ولی هیچ وقت جوک نمیگه، ولی من بهش چند تا جوک تعریف میکنم. میشه یه جوک بر ما تعریف کنین؟ آره یه جوکی که خودم خیلی دوست دارم. مرده میره کافه و به صاحب کافه، حالا این سالا بهشون میگن باریستا، به صاحب کافه میگه یه قهوه بذار. صاحب کافه قهوهشو میذاره و مرد قهوهشو میخوره و فنجونو میذاره سر جاش، پول قهوه رو نمیده، میره. روز بعد دوباره مرده میاد کافه، به صاحب کافه میگه یه قهوه بذار. مرد قهوه میذاره براش و این قهوه رو میخوره و فنجونو میذاره سر جاش، پول قهوه رو نمیده و میره. روز سوم مرده میاد توی کافه، میگه به صاحب کافه میگه یه قهوه بذار. این بار صاحب کافه یه نگاهی بهش میکنه، میگه تو مثل که از هیچ کی نمیترسی. میگه نه من از کسی نمیترسم. صاحب کافه میگه خب منم از کسی نمیترسم. مرد میگه 2 تا قهوه بذار. این جوک زندگی. آره یه هم دارک بود، هم یه خورده انتلکتش زیاد بود اصلا. 2 تا قهوه. 2 تا قهوه. انگار هر کی از کسی نمیترسه باید پول قهوه رو نده. این جوکو از گودار دزدیدم، مال فیلم آلفاویله. حتی جوک باید از گودار بیاد. آفرین. اینو آنا کارینا تو آلفاویل تعریف میکنه. آره خیلی بامزه بود. ولی چه ویژگی و صفتی رو از مادرتون یاد گرفتین؟ خب البته ببینید من سایلنتش بکنم؟ من میتونیم بله. من بلد نیستم سایلنت، من باور میکنیم بلد نیستم با اینا کار کنم. من سایلنت کردم. شما از سایلنت درش بعدا. چون ممکنه 2-3 روز زنگ بزنم آقای مطمئن جواب نده، چون گفت اون سری هم سایلنت کرده بودم 2-3 روز. من بستم، من خاموش کردم مثلا. حالم خوب نبود، خاموش کردم. عرض کنم که ببینید اساساً قرار نیست که بچه‌ها از پدر و مادراشون چیزی رو به ارث ببرن. بچه ذاتاً شورشیه علیه پدر و مادرش. من بچه شروری بودم و بچه شورشی بودم و بچه حرف گوش نکنی بودم. برخلاف میل خانوادم زندگی کردم، برخلاف میل خانوادم سینما خوندم. اونا هم خواستن شما چی کارشین؟ پدرم دوست داشت که من پزشک بشم چون خودش پزشک بود. ضمن اینکه معتقد بود این راهیه که میتونی پول داشته باشی، زندگیت در یه امنیت اقتصادی چیز بشه اینا. بهتونم میخوره دکتریا؟ من از لجش برای اینکه پزشکی نرم دبیرستان ریاضی رفتم. و بعد بهانه کردم، چون پدر من آبادان زندگی میکرد، بهانه کردم که من میخوام مدرسه پهلوی شیراز درس بخونم که منو بفرستن شیراز، من از خانواده جدا شم. بعد مخفیانه شبانه میرفتم ادبی هم میخوندم، چون میدونستم برای سینما باید فلسفه منطق اینا خونده باشی، کمکت میکنه. من 2 تا دیپلم دبیرستان گرفتم، یکیشو مخفی گرفتم.
خانواده نمیدونست و و این خیلی طبیعیه که نسل بعدی همیشه خلاف نسل قبلی خودش عمل بکنه. در واقع پدرکشیه دیگه. پدرکشی چیز مثبتیه، پدرکشی خوبه، پدرکشی باعث پیشرفته. یکی از دلایلی که ما پیشرفت نکردیم و یه جایی موندیم تو تاریخ اینه که در رستم و سهراب حتما باید سهراب کشته بشه، ولو اینکه تو تمام نبردهایی که دارن سهراب برنده باشه. تهش باید سهراب کشته بشه، تهش باید اسفندیار کشته بشه، چون کیش نو آورد دیگه، تو بخون حرف نوی آورد. تهش باید آخه اسفندیار ته شاه کشته عباس ولیعهدشو کور میکنه. بله. همه شاه ها. ولی اونا اودیپ دارن، به کلی یه مسیر دیگه ای رو میره. اونا اودیپ دارن. ولی این به این معنی نیست که من علیرغم این که بچه شروری بودم و به حرف مامان بابام گوش نمی کردم و خیلی در واقع دعوا مرافعه داشتم، به این معنی نیست که هیچ تأثیری نگرفتم. مادر من زن محکمی بود و روحیه نظامی داشت کم و بیش، نه اینکه مثل مردا باشه، اتفاقا خیلی زنانه بود ولی تحکم داشت. مثلا وقتی دید من تو کلاس اول دبستان با خودکار بیک دارم مینویسم، با یه خشونتی اون خودکار رو از دست من گرفت، گفت مرد با خودنویس مینویسه و خودنویس به من داد و از همون موقع من شروع کردم با خودنویس نوشتن. یا خب وقتی بچه‌ای موامون رو میزنیم تو پیشونیمون، این با خشونتی مومو میزد بالا، میگفت مرد موشو میزنه بالا، یاد بگیری رو، موی توی صورت مال دختراست، تو مردی. یه همچین روحیه‌ای داشت. و من کتاب خونی رو از مادرم گرفتم که وقتی 8 سالم یا 9 سالم بود 3 جلد دیوید کاپرفیلد چارلز دیکنز رو به من داد، گفت پسر، به من میگفت پسر دیکنز بخون تا زندگی کردن یاد بگیری. و من تو 9 سالگی 3 جلد دیوید کاپرفیلد رو تموم کردم. تا 13 سالگی تقریبا تمام دیکنزها رو خونده بودم، آرزوهای بزرگ، حتی رمان سختی مثل داستان دو شهر که 2 انقلاب داره بررسی میکنه، انقلاب فرانسه و انقلاب صنعتی. از پدرتون چی یاد گرفت؟ با پدرم دعواها بیشتر بود. طبیعی پسرها اینجوریه. دعواها بیشتر بود، اما خب پدر من یک چیزی داشت که من دوست داشتم. به یک نسلی از پزشکا تعلق داشت که دیگه وجود نداره این نسلی که به سوگندنامه بقراط اعتقاد داشت. پدر من خاطره‌ای که من دارم از بچگی، من گاهی میرفتم مطبش، یه مطب داشت تو شهر ایلام، یه پله های ناهنجار عجیبی رو باید میرفتیم بالا تا میرسیدیم به دفترش. هر از گاهی نسخه ها رو میداد به من، میگفت این نسخه ها رو بده داروخانه پایین. من بعدها متوجه شدم که بعضی از این نسخه ها تیک خوردن. اون تیکه به این معنی بود که از این آدم پول نگیرید، پولشو من میدم. براش مهم بود که مثلا اگر بیمارش شرایط مالی خوبی نداره پرداخت کنه و اون داروشو بگیره. یا نصف شب می آمدن از خواب بیدارش میکردن، آی دکتر زاو داریم، باید میرفت روستا، سوار اسب میشد، سوار قاطر میشد و اون موقع قابله نبود، پرستار نبود، نرس و اینا نبود، این تنها پزشک اون منطقه بود. این میرفت صبح با یه دونه بوقلمون برمیگشت. این دستمزدش بود که گرفته بود، بوقلمونی که گرفته بود دستمزدش بود. بچه زانده بود، یه بچه به دنیا آورده بود. بعد دوستا بهش میگفتن دکتر تو چرا این کارا رو میکنی، تو وظیفه‌ای نداری؟ همیشه میگفت من بقراط قسم خوردم، که تو اون سوگندنامه میگه که منافع بیمار همیشه بر منافع پزشک ارجحیت داره.
این چیزیه که من به نحوی ازش گرفتم، به این مفهوم که حالا بدجوری گرفتم، من به پول بی اهمیت شدم، نسبت به پول اصلا برام مهم نبود. آره، البته شما احتمالاً از خانواده ثروتمندی هستین. نه ابدا. خب پدر که وقتی پزشک بودن در دورانی که عمومی بود، پزشکای متخصص پولدار میشن، اونم نه همشون. باید پول مطب تو خیابون جردن رو داشته باشی و الا باید بری خرم آباد چیز بکنی، خدمت بکنی. چه چیزی رو فرزاد معتمن از خودش به ارث میذاره جز فیلماش؟ نه یه پسر داره. خدا نگهشون داره. چه ویژگی منحصر به فردی شما خودتون دارین که تو خلوت وقتی بهش فکر میکنین با خودتون حال میکنین؟ نه واقعا من هیچ وقت به خودم به عنوان یه آدم منحصر به فرد فکر نکردم. نه چه ویژگی؟ حتما یه چیزی وجود داره در شما. نه واقعا. هیچ. نه فقط شاید یک چیزی که کمتر ببینم اینه که من به نحوی یک وقایع سیاسی دنیا رو به دقت دنبال میکنم و رو اغلبش موضع دارم. یک کمی قدرت تحلیل دارم که اینجا داره چه اتفاقی میفته و تحلیلام از تئوری توطئه کاملا دورن. توطئه‌ای در کار نیست. تحولات اجتماعی رو به خصوص تو خاورمیانه دنبال میکنم. اولین عشقی که تجربه کردین یادتونه؟ بله. چند سالتون بوده؟ 19 سالم. چه شکلی بود؟ کجا بود؟ امریکا. عاشق یک دختر گواتمالایی شدم به اسم پاتریشیا گارسیا رویز. پاتریشیا. این اواخر تو اینستا پیداش کردم، پیرزنی شده. خب دایرکت دادید بهش. بذار ببینیم بحثش جذاب شد. خب چیکار که دایرکت دادید بهش؟ پاتریشیا؟ یه چیز کوچیکی کردیم، یک چت کوچیکی بعد از 50 سال. اون موقع چیکار کردین؟ حالا بیخیال بشیم. نه آخه جالبه آقا. من دنبالش چجوری پاتریشیا اون یه رو دوره مخش کوتاهی زدین؟ تو مدرسه ما انگلیسی میخوند و بعد برگشت به گواتمالا. من خیلی دوستش داشتم. من رفتم دنبالش گواتمالا، دیدم داره ازدواج میکنه. چه دارک بوده ولی. یعنی شما پرواز گرفتین رفتین گواتمالا؟ پرواز نه، با ماشین. از آمریکا؟ بله. از مکزیک میگذری. چه سفری. 6 ماه سفر کردم تو آمریکای لاتین. بعد تو اون یه سفر خورده تندر رفته من بودین، تو اون الان سفر شرایطی نبود. فیلمسازی یاد گرفتم. تو اون سفر فیلمسازی از چجوری؟ فیلمسازی که تو دانشگاه یاد نمیگیری که. فیلمسازی تجربه است. زندگیش میکنی، سفر میکنی، زن میگیری، بچه دار میشی، طلاق میگیری، معاشرت میکنی، وقایع دنیا رو دنبال میکنی، فیلمسازی یاد میگیری. فیلمسازی تو سینما تو دانشگاه نیستش که. چیزی که دانشگاه بهت یاد میده تو 6 ماه یاد میگیری. باقیش به قول جان فورد میگه چیزی است، نحوهی است که میبینی و نحوهی است که اون چیزی که دیدی منتقل میکنی. شما سوار ماشین شدین رفتین 6 ماه سفر کردین رفتین گواتمالا، بهش زنگ زدین گفتین پاتریشیا من اینجا. بعد اون منو نصیحت کرد که خیلی بچه‌ای و فکر کردی چه اتفاقی افتاده و بعدها تو زندگی اتفاقای بهتری برای تو میفته و گریه کردید اونجا؟ حالم خیلی بد بود ولی خب خیلی خوب بود. یعنی فهمیدیم که زندگی اصلا چجوریه. خیلی بچه بودم. آقا من یه لحظه ببخشید میخوام سینمایی این صحنه رو ببینم. آقای فرزا ماشین چی بود؟ مستنگ میگم بچه پولدار بود. 1900 مستنگ 1970 خریدم $350. باشه بابا بچه پولدار مستنگ. آقا ما دود اگزازش بهمون نمیخوره. مستنگ حالا تو ایران کمه، اونجا ریخته. اونجا ریخته. یه ماشین اسقاطی بود که کسی سوار نمیشد. شما سوار مستنگ شدین رفتین گواتمالا رسیدین. پاتریشیا سلام من اینجام. ما دیدیم هم دیگه رو صحبت کردیم. گفتیم من چون عاشقت شدم اومدم اینجا باید پیش چند روزی اونجا گشتم
کمی اینکاها رو دیدیم و خیلی خوش گذشت و بعد برگشتم. بعد گفتی عاشقت شدم، دست رد زد، ضربه عشقی خوردین و او که میدونست که دوستش دارم، ولی خب گفت ببین من اصلا دارم ازدواج میکنم و دیگه اصلا بحث دیگه ایه. همه چی سینماییه براشون. یعنی حتی اولین، یعنی من تا امروز که این همه گفتگو کردیم و این سوال عمومیه، یعنی این 3-4 تا سوال از همه پرسیدیم، هیچ کس عاشق پاتریشیا نشده. نه پاتریشیا گارسیا رویز. پاتریشیا گارسیا پاتریشیا گارسیا رویز. جان من فرضاً شناخت کاملا شما رو. آخر اصلا اون رفت، من یه هفته بعدش رفتم دنبالش. یعنی دور نبود که، خیلی چیز بود. عاشقانه کار. من فکر می‌کردم خیلی عشق مثلا داغیه، بعدم فهمیدیم آقا خبری نبوده. جوان بودیم، خر بودیم، نمی‌فهمیم. آخرین عشقی که تجربه کردین کی بوده؟ نه ولش کنیم دیگه. باشه. تا حد پاتریشیا. اگه یه نفر تو خارج از ایران ازتون بپرسه ایران چه شکلیه، بهش چه میگی؟ یه خارجی. خنده داره آقا. ایران؟ ایران که کشوریه که چی بگم آخه، یعنی چی بگم دردسر درستش. خارجی آقا، هر چی بگی نمیفهمه، شما بگید. سرزمین ایران. یعنی ببینید این پیپی که من میکشم تا 4 سال پیش 150,000 تومان بود. این الان 17 میلیون تومانه. من چی بگم راجع به این مملکت؟ جان 17 تومنه. این از دهه 90 ما 135,000 تومان، 150,000 تومان. نه البته چرا 25 تومن هم من خریدم. همین پیپو استنبل 25 تومن هم من خریدم، ولی الان این 17 من دیشب اینو قیمت کردم. یعنی رفتم تنباکو بگیرم دیدم عین اینو داره، گفتم اینو چند میدی؟ گفت 17 میلیون. شمایی 15. چون مشتری دائم میشن. مهمترین ویژگی مردها که کسی متوجهش نمیشه. ویژگی ندارن؟ مهمترین ویژگیشون کسی نمیفهمه. نمیدونم، به این چیزا هیچ وقت فکر نکردم. یعنی شما تمایز مردها رو در چیزی نمیبینید؟ نه به نحوی هیچ وقت جنسیت برام مهم نبوده. در نتیجه دنبال این که زنها چه ویژگی داشتن یا مردها، من هیچ وقت دنبال این نبودم. آقای مطمئن، اگه بتونین زندگیتون رو به عقب برگردونین و از یک سنی به بعد دوباره شروع کنین، به چه سنی برمیگردونین؟ دوباره همین خواهد بود. اگه یه صدا شما الان بتونین رکورد کنین و سالها بعد که شما نیستین، فرزادی که به دنیا خواهد اومد این صدا رو بتونه بشنوه، چه توصیه‌ای بهش میکنین؟ چی بهش میگین؟ چی بهش یاد میدین؟ من وقتی پسرم از ایران رفت 8 سالش بود و من باهاش یک صحبتی داشتم. بهش گفتم که هر کاری که دوست داری تو زندگیت بکن، هر تصمیمی که دوست داری تو زندگیت بگیری بگیر، ولی هر کاری کردی سعی کن خوبش انجام بدی.
همین. و یک قولم ازش گرفتم، تتو نکن. این چیه مگه لحاف تشکه؟ این تتو نکن. تا این لحظه خوب بوده، 20 سالشه تتو نداره و دنبال عشقش رفت، دنبال کاری که دوست داره و چی دوست داشت؟ موزیک و البته همینطور بازرگانی، دوست داره پولدار بشه، هر دوشو دنبال کرده و نه نوازنده. خیلی ازش راضیم. بچه‌ای که خیلی ازش راضیم. ساز میزنن؟ بله میزنه. چه سازی؟ درامز. ساز. آقا خیلی خوش گذشت به شما. قربونتون برم، من کاری نکردم، بعد هرچی گفتین یه چیزایی گفتین. ما کیف کردیم. این واقعا متفاوت ترین گفتگوی زندگیمون. اصلا خیلی عجیب بود. این هدیه ماست. خیلی ممنون. بابا چی؟ ناقابله. یه یه سری ویتامین توشه و اینا. چقدر خوب. آره. ما عاشق ویتامین. آره. مرسی از شما. آره. یه سری. ببخشید تو برنامه‌تون هم خیلی دود کردیم و نه خیلی باحال بود. ما آخرین پوکو بزنم و برم. بعد یه عکس هم فقط بگیریم. بله حتما. شما پوکو بزنیم بعدش عکس میگیریم. اسپانسر برنامه بازی‌ها شرکت محترم ویتابیوتیکسه. ویتابیوتیکس محصولات خیلی خفنی تولید میکنه برای سلامتی شما، برای بچه‌ها، برای خانم‌ها و آقایون بزرگسال. همچنین محصولاتی که میتونه کمک کنه برای حفظ سلامتیتون و بسیار مفید هست برای اینکه ویتامین‌های مورد نظرتون رو دریافت کنید. حتما اسم ولمن و ولومن رو شنیدین، اما این فقط 2 تا محصول از محصولات زیاد ویتابیوتیکسه. لطفاً همین الان برین صفحه اینستاگرامشون یا سایتشون ملاحظه کنین، ببینین چه محصولاتی داره که تک تکشون ممکنه مورد نیاز شما باشه و با فرمولاسیون درجه 1 و بسیار مفید و منحصر به فرد برای بدن. بازی